هم ما میتونیم یک مانع در نظر بگیریم یا یک آزمون در نظر بگیریم که هر چقدر بتونیم از این موانع سریعتر و بهتر عبور بکنیم، تحت تاثیرشون قرار نگیریم، زودتر به اون تعالی روحیمون نزدیکتر میشیم. بله وجود دارن و بسیار هم تاثیرگذار هستن در همین چیزهایی که شما فرمودید که حالا مواد روانگردان اینا که وجود دارن به شدت تاثیرگذار هستن در وجود اونها. بسیار مالی. یه سوالی که ذهن ما رو درگیر کرده اینه که خب قطعا روی زمین همونجور که ما مشاهده میکنیم خلقت وجود داره. یکی دو تا سوال، چون فرمودید خلقت تمام این موجودات برای اینه که انسان به تکامل برسه، اما ما از اسرار خلقت بعضی از این موجودات سر در نمیاریم که اصلا هیچ موقع شد برخوردی باهاشون نداشته باشیم. مثلا ما یک هیپنوتیزمی میخوایم بریم بعداً در رابطه با موجوداتی که تو اعماق دریاها هستن، موجوداتی که در اعماق جنگل‌ها و بیابان‌ها ممکنه کوهستان‌ها باشن و ما انسان‌ها هرگز با اونها برخورد نداشته باشیم. مثلا ما انسان‌ها شاید داریم تغذیه میکنیم از گوشت گوسفند، گاو یا خوک یا چنین چیزهایی، یا از بعضی از میوه‌ها و درخت‌ها و بعضی از سیفیجات یا بعضی از دانه‌ها داریم استفاده میکنیم. شاید خیلی از اینها هستن روی زمین که ما سرزنشون یا اطلاع نداریم یا اگه داریم هم نمیدونیم کجای زندگی ما. ولی یکی دو تا نمونه چه در دریا و چه در خشکی میخوام بدونم اگر امکانش باشه که مثلا دارم میگم یک حیوانی مثل ببر، یک حیوانی مثل شیر که اصلا تو رابطه ما هم نیستن، تو جنگل ها یا حالا جایی که زندگی میکنن، اون حیوان برای چی ما خلق شده؟ مثلا این همه میلیاردها موجود زنده روی زمین زندگی میکنن، از خشکی و دریا بگیر تا آسمان، گیاهان، جانوران، ما خیلی هاش اصلا نمیشناسیم، نباشون ارتباط داریم. به اون مرحله از درک هنوز نرسیدیم که بخوایم در حقیقت فلسفه وجودشون رو روی زمین پیدا بکنیم. حالا یکی دو تا اگر امکان داشته باشه، چون من یادمه تو یکی از حالا این شهودهایی که بر ما اتفاق افتاد توی یکی از حالا کلاس ها، یه خانومی گفت من دیدم مگس ها رو یا پشه ها یا مگس ها که اینها انرژی وای فای محیط رو یا انرژی اون فرکانس های منفی محیط، حالا وای فای میگیم تازه به وجود اومده، شاید انرژی های منفی کیهانی رو که وارد زمین میشه و ممکنه برای انسان مضر باشن اونا میگیرن به خودشون. شاید همون شیرها هم که مثلا به عنوان مثلا شما اشاره فرمودید به نوعی برای حفاظت از انسان آفریده شده باشن، حتی برخلاف این تصور که به هر حال به عنوان حیوانات وحشی به انسان آسیب میرسونن، ولی به دلایل ناشناخته‌ای که هنوز بشر بهشون نرسیده برای حفاظت از بشر در حقیقت آفریده شده. ما انسان ها هیچگاه که تا وقتی به خودمون اجازه ندیم و دریچه قلبمون رو باز نکنیم نمیتونیم به یه سری از پاسخ‌ها برسیم. برای اینکه باز هم همه چیز رو از زاویه علم و از زاویه در حقیقت سنجش نگاه میکنیم و این هیچگاه ما رو پاسخ به بعضی از سوالات نخواهد رسوند. هرچند که اصلا نیازی هم نیست که پاسخ همه سوالات رو داشته باشیم، به خاطر اینکه تنها خود خالق هست که اجازه داره تمام پاسخ سوالات رو دریافت کنه. حتی زمانی که ما به اون مرحله آخر میرسیم که حالا هیچ کس هنوز اون مرحله نرسیده، همه در حقیقت دوباره برگشتن در این بعد که تجربیاتشون تکمیل بکنن. حتی برفرض زمانی که به اون مرحله کامل شدن تجربیاتمون برسیم هم و به نوعی که به همون خدا در حقیقت برگردیم، باز هم تمام پاسخ سوالات رو نخواهیم داشت، ولی قادر خواهیم بود که به اصل خودمون برگردیم. در نتیجه به نظر میرسه که خیلی از پاسخ‌ها هیچگاه دریافت نخواهند شد. درست. مرسی. سوال دیگه‌ای که وجود داره خلقت در زمین که فرمودید همه با هم ارتباط داریم و موجودات در جهت رشد انسان‌ها در زمین خلق شدن، حتی ما نمیدونیم که چه دلیلی برای خلقتشون وجود داره. اما آیا
خلقت مشابهی مثل انسان در زمین در کیهان بین عظمت وجود داره، یا برای هر سیاره‌ای اگر خالق یا خالقانی وجود دارن که خلقت‌هایی در اون سیارات یا اون حالا کیهان وجود داره، برای هر کدوم برنامه مشخص و مجزایی وجود داره، یا برنامه کپی پیست شده، برنامه دقیقاً مشابه زمین یه جوری مثل دنیای موازی در کیهان باز هم وجود داره. یعنی دقیقاً موجوداتی مثل ما، کره‌ای مثل ما و زندگی مثل ما. خب ما 4 تریلیون 4000 میلیارد سیاره فقط در کهکشان راه شیری داریم. البته که گفته شده در هیپنوتیزم‌های قبلی که موجودات مشابه ما وجود دارن. حداقل از توی هیپنوتیزم‌های قبلی که ماهواره شوالیه سیاه و سفینه بود گفته شد موجودات مشابه ما وجود دارن، اما زندگیشون با ما متفاوته. موجوداتی مشابه ما وجود دارن با زندگی‌های متفاوت، بله. ولی اینکه مثلا شما فهمیدید که خالقین هر سیاره چه برنامه‌هایی دارن، این رو نیازهای اون سیاره خاص تعیین میکنه که خلقتش چگونه باشه. حالا ما فقط به عنوان مثال سیاره زمین رو میشناسیم که جایگاه انسان هست، بله. ولی نیازهای قسمت‌های مختلف از کهکشان تعیین میکنه که چجوری خلقتش صورت بگیره. این یک مسئله کاملا پیچیده هست که در حقیقت خالق کل یک سری امکانات رو داده به خالق‌های میانی که این خالق‌های میانی با توجه به نیازهایی که وجود داره بتونه یک سری چیزهای دیگر رو خلق کنن. حالا این خالق میانی لزوماً منظور خدایان دیگر نیستن، حتی میتونه این خالق میانی انسان باشه در مورد کره زمین که به عنوان یک سری چیزها رو میسازه برای استفاده در کره زمین. همین هم در مورد بالاتر در کرات دیگر در کهکشان‌ها وجود داره که در اون جای خاص نیاز خاصی که داره خالق اون رو چگونه میتونه خلق کنه. بله، ولی در جواب حرف شما این هست که شباهت‌هایی وجود داره در کرات و در این موجوداتی که تقریبا شبیه ما در جاهای دیگر وجود دارن، شباهت وجود داره، ولی هیچگاه نمیتونه 100% شبیه ما باشه یا اونها شبیه ما باشه ما شبیه اونها باشه. پس جهان میتونه بیشمار در کیهان حیات وجود داشته باشه و این بیشمار حیات مثل اثر انگشت ما انسان ها که شبیه به هم هستن اما کاملا از اون نقطه نگاه اثر انگشت متفاوته، اینها هم در کیهان کاملا زندگی متفاوتی دارن با انسان. زندگی های متفاوت با نیازهای متفاوت، با برخوردهای متفاوت، با تصمیمات متفاوت. ما ارتباطی با آنها نخواهیم داشت یا نیازی نیست که ارتباطی داشته باشیم، چون انسان جستجوگر همونجوری که توی دوتا هیپنوتیزم قبلی هم گفته شد انسانی که به سمت فضا میخواد بره، ولی این به سمت فضا رفتنش این گفته شد توی هیپنوتیزم قبلی که نباید از روی فرار از زمین باشه که زمین رو تخریب کنه که بخواد بره مریخ رو بگیره. ببینید این هم جزو اون چیزهایی هست که به عنوان یک نیاز کاذب در بشر ایجاد کردن که توجیه داشته باشه این همه بودجه هایی که بهشون اختصاص داده میشه و این همه تخریبی که در حقیقت در صورت میگیره یک توجیهی پشتش باشه. در حقیقت هیچگاه انسان نیاز نخواهد داشت که کره زمین رو ترک بکنه و بخواد در کرات دیگه در حقیقت سکونت داشته باشه. ممکنه از سر حس کنجکاوی بخواد بره اکتشافات دیگری رو انجام بده، ولی هیچگاه نیاز نخواهد داشت که باید در جای دیگه سکونت بکنه. این هم که حالا این همه دانشمندان، این همه بودجه‌ای که در نظر میگیرن براش یک نیاز غیر واقعی هستش که ایجاد کردن و به واسطه این ایجاد نیاز غیر واقعی در حقیقت دارن به نوعی حتی بهره برداری و استعمار فکری انجام میدن. استعمار فقط اون نیست که به عنوان مثال یک کشوری بیاد کشور دیگری رو غصب بکنه و مثلا ساکن اون کشور رو قتل عام بکنه. الان یک نوع استعمار مدرن استعمار فکری هست، یعنی اینکه یک نیازهایی رو ایجاد میکنن در بشر و بشر هم به خاطر اینکه به لطف تصمیماتی که خودش میگیره هی داره میلیون ها سال در اون جهالتش باقی میمونه، میپذیره اینها رو که آیا واقعا این نیاز ما هست. در نتیجه نمیتونه نه از قلبش نه از مالش استفاده بکنه و اون تصمیم گیرندگان
استعمار فکریشون رو ادامه میدن، یعنی اینکه اینها رو در سطح پایین فرکانس غربی و ذهنی نگه میدارن که خودشون به هدف خودشون برسن. بله ممکنه که این اکتشافات در قارات دیگر صورت بگیره، فقط جهت کنجکاوی. درست. تایید حرفای قبلی بود و هیچگاه هم لازم نیست که موجودات مثلا قارات دیگه با ما ارتباط داشته باشن یا ما با موجودات قارات دیگه ارتباط داشته باشیم، برای اینکه زندگی‌های مجزا از هم داریم و اهداف و مسیرهای مجزا از هم داریم. حالا توی دو تا هیپنوتیزم قبلی هم گفته شد توسط مدیوم قبلی من دخترم همه مطالب شما تایید میشه. ما اگر بخوایم با موجودات زمین ارتباط برقرار کنیم که درکیه ارتباط داریم، ارتباط تو زمینیم، با زمین مثل یه آشیه که همه چیز در اون ریخته شده و همه با هم ارتباط داریم. ما فرمودید از طریق حس قلبی میتونیم با زمین و موجودات اون ارتباط برقرار کنیم و آیا این ارتباط الزامی داره که ما بدونیم چطور با این موجودات ارتباط برقرار کنیم یا چطور در حفظ حیات زمین تلاش کنیم؟ اینکه چگونه بخوایم اینکه اصلا نیاز باشه بفهمیم که چگونه باید با این موجود ارتباط برقرار بکنیم یک چیز کاملا واضح هستش، برای اینکه همه ما در حقیقت به نوعی به هم دیگه نیاز داریم. اگر خب گیاه بخواد به حیات خودش ادامه بده نیاز داره که انسان حالا به اون رسیدگی بکنه، چه می‌دونم دانه در زمین بکاره، آبیاری بکنه، به اون دانه رسیدگی بکنه تا مثلا حالا دانه تبدیل به یک گندم بشه یا هر چیز دیگری. و خب ما هم به عنوان انسان نیاز داریم که از اون بهره برداری بکنیم و اون رو مثلا در شرح مواد غذایی خودمون بکنیم. نه چه نیاز متقابلی هست، ولی لزوما نه گیاه میفهمه که ما چرا به اون نیاز داریم، نه ما میفهمیم که چرا به اون گیاه نیاز داریم. ارتباط متقابل بدون دلیل منطقی وجود داره، ولی وجود داره و بسیار مستحکم است. اینکه چجوری ما در جهت حفظش گام برداریم، خب بله این مسئله کاملا درستی هست که باید بهش رسیدگی بشه، به خاطر اینکه با نابودی گیاهان، نابودی حیوانات بدون شک بشر نابود خواهد شد و اصلا دیگه حتی اگر تو اون مرحله بخواد برسه که به نیازهای روحیش و ارتقای روحیش بپردازه اصلا وجود نخواهد داشت که بخواد به این مرحله برسه که حتی بخواد به نیاز روحیش فکر بکنه، اصلا وجود نخواهد داشت، برای اینکه برای برطرف کردن نیاز فیزیکیش نه گیاه دیگه داره، نه آب داره دیگه، نه نمیدونم غذایی داره، همه چی رو نابود میکنه، همه چیز نابود میکنه. من دو تا هیپنوتیزم قبلی هم دقیقاً همین بود که ما انسان‌ها داریم به نوعی زمین رو نابود میکنیم و از اون چرخه حیات طبیعی خودش خارج میکنیم. خب این رو که فرمودید روح از وجود خالق جدا شده و خالق اون رو میفرسته زمین برای رشد پیدا کردن، آیا روح ما فقط وظیفه داره انرژی رو به سمت خالق زمین و موجوداتش بفرسته یا دیگر موجودات هم با اینکه هوش و ادراک ما انسان‌ها رو ندارن اونها هم به سمت خالق انرژی میفرستن؟ مثلا یه درخت، یک حیوان چه زمینی چه آبزی، آیا اونها هم به نوعی در حال فرستادن؟ بالاخره خالق اونها رو خلق کرده، آیا اونها هم به نوعی مثل ما انسان‌ها به سمت خالق انرژی میفرستن؟ از اونجایی که اونها رو خالق خلق کرده و هیچ چیزی از چیزی جدا نیست در نهایت، یعنی همه ما ذره‌ای از ذات یادنتناکی خداوند هستیم، همه ما منظور همه گیاهان، همه درختان، همه انسان‌ها، همه حیوانات، تک تک ذرات، مثلا ذرات رو شما در نظر بگیرید، جزئی از لایتناهی هستیم، نمیتونیم که ازش جدا باشیم و اون هم جزئی از ماست، یعنی این دوتا جدایی ناپذیر هستیم. در نتیجه بله حتی آب، حتی گیاه، حتی درخت، حتی یک موجود جامد هم داره به سمت خالق خودش انرژی میفرسته. بسیار عالی. در زمین چه چیزی وجود داره که روح به اون میاد و چرا الزاماً باید با جسم به زمین بیاد؟ یعنی چرا روح خودش شخصا نیامده زمین زندگی کنه؟ چی تو زمین وجود داره؟ یعنی اینکه به ما جسم دادن
ما با جسم میتونیم یک سری انرژی ها رو دریافت کنیم و بفرستیم